سلام به شما که هنوز برای پیدا کردن معنا لحظه‌ای درنگ می‌کنید و اجازه میدید یک شعر پنجره تازه به نگاهتون باز بکنه. گاهی یک بیت میتونه همون جمله‌ای باشه که تو شلوغی زندگی دنبالش میگشتیم. امروز با غزلی همراه میشیم که حافظ در اون از شکوه، قدرت، کمال و جایگاه انسان در برابر جهان صحبت میکنه. آرزو میکنم مسیرهای روزهای پیش روتون با آرامش درون، تصمیمهای روشن و اتفاقهای همراه باشه که لبخند واقعی به زندگیتون برگردونه. خدایا، دلهایی که زیر بار نگرانی خاموش شدن دوباره با نور امید روشن کن. به قدمهایی که در مسیر درست حرکت می کنند استواری ببخش و راههای بسته رو به فرصتهای تازه تبدیل کن. نگاه ما رو از ترسهای کوچیک رها کن تا زیبایی‌های بزرگ زندگی رو ببینیم. در میون انتخاب‌ها آرامش رو راهنمای ما قرار بده و در لحظه‌های سخت قدرت ادامه دادن رو در وجودمون زنده نگه دار. خب دوستان، نیت هاتون رو انجام بدین. با هم میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خسروا گوی فلک در خم چوگان تو باد، ساحت کون و مکان عرصه میدان تو باد. زلف خاتون ظفر شیفته پرچم توست، دیده فتح ابد عاشق جولان تو باد. ای که انشای عطارد صفت شوکت توست، عقل کل چاکر طغراکش دیوان تو باد. طیره جلوه طوبی قد چون سرو تو شد، غیرت خلد برین ساحت بستان تو باد. نه به تنها حیوانات و نباتات و جماد، هرچه در عالم امر است به فرمان تو باد. خب دوستان، باید بگم بعضی از اشعار حافظ فقط درباره یک انسان یا یک زمان خاص نیستن، بلکه تصویری بزرگتر از آرمان انسان کامل، خردمند، اقتدار درونی و هماهنگی با جهان رو ارائه میکنه. و در غزلی که خونده شد، حافظ با زبان، با شکوه و تصویرهای عظیم از جایگاهی صحبت میکنه که در اون انسان نه اسیر روزگار، بلکه صاحب آرامش و تسلط به خویشتنش هست. اگر بخوام بیت اول رو تفسیر بکنم، حافظ از تصویر زیبای بازی چوگان استفاده میکنه که در فرهنگ گذشته چوگان نماد مهارت، قدرت و فرمانروایی بوده و در این تصویر فلک که معمولا در شعر فارسی نماد سرنوشت و گردش حوادث هست، تبدیل به گویی شده که در اختیار بازیکن قرار داره و این یک اغراق شاعرانه هست و حافظ میخواد عظمت مخاطب رو نشون بده. اگر این بیت رو از نگاه درونی بخونیم، فلک فقط آسمان بیرونی نیست، بلکه میتونه نماد اتفاقات، ترس‌ها و فراز و نشیب‌های زندگی هم باشه. انسانی که به پختگی میرسه دیگه با هر تغییر شرایطی فرو نمیریزه و یاد میگیره به جای اینکه اسیر حوادث باشه، با آگاهی و آرامش با اونها روبرو بشه. و خیلی از ما احساس میکنیم زندگی ما رو اتفاقات بیرونی داره کنترل میکنه، نظرات دیگران، ترس از آینده و مسائل این چنینی. اما حافظ یادآوری میکنه که نقطه قدرت واقعی در تسلط بر ذهن و واکنش های ما هست. کسی که خودش رو میشناسه حتی در بین تغییرات بزرگ هم مرکز آرامش خودش رو حفظ میکنه.
در تفسیر بیت دوم میگه ای کسی که بزرگی و شکوه داری، پیروزی با تو همراه شده، انگار که عاشق حرکت و حضور تو هست و همیشه آرزوی همراهی با تو رو داره. حافظ توی این بیت یک سری مفاهیم رو به شکل انسانی تصویر میکنه. ظفر یعنی پیروزی، اما شاعر اون رو مثل بانوی زیبا تصور میکنه که دلباخته پرچم مخاطبش شده و همچنین فتح ابد یعنی موفقیتی که گذرا نیست بلکه ماندگار و پایدار و خب چی بهتر از این. و این نوع تصویرسازی یکی از ویژگی‌های برجسته شعر حافظ هست و اون مفاهیمی مثل عشق، پیروزی، زمان و سرنوشت رو زنده و قابل لمس میکنه. اما اگه بخوایم نگاه عمیق‌تری به این بیت داشته باشیم، حافظ درباره انسانی حرف میزنه که به مرحله‌ای از هماهنگی درونی رسیده. وقتی انسان در مسیر درستش حرکت میکنه، موفقیت فقط نتیجه تلاش بیرونی نیست، بلکه حاصل هماهنگی بین نیت، عمل و شناخت از اون موضوع هست. در این نگاه فتح فقط پیروز شدن بر دیگران نیست، بلکه پیروز شدن به آشفتگی‌های درونی، پیروز شدن به ترس‌ها، تردیدها و شناخت ضعف‌های خودش است. تو بیت سوم حافظ میگه عشق بدون خرد میتونه انسان رو گمراه کنه و عقل بدون عشق هم میتونه انسان رو خشک و بیروح بکنه. پس یک تعادلی بین این دو باید حفظ بشه و حافظ اگرچه شاعر عشق هست، اما عشق اون هرگز جدا از آگاهی نیست. میگه انسانی که به کمال میرسه نه فقط صاحب احساسش بلکه صاحب خرد و تشخیص هم میشه. میبینیم که امروزه خیلی از تصمیم ها از روی هیجانه یا از روی ترس یا فشار دیگران هست که ما یه سری تصمیمات رو میگیریم. اما این بیت داره یادآوری میکنه که برای ساختن یک زندگی بهتر باید احساس و منطق رو کنار هم قرار داد. نه فقط با قلب تصمیم بگیریم، نه فقط با محاسبه، بلکه ترکیب تجربه، آگاهی و شناخت باید باشه. اما در بیت چهارم که از زیبایی و شکوه قامت سرو داره صحبت میکنه، حافظ از دو نماد بسیار مهم استفاده کرد. از سرو که نماد آزادگی، استواری و زیبایی هست و طوبی درختی بهشتی که توی فرهنگ اسلامی نشونه نعمت و سعادته. ایشون با کنار هم گذاشتن این دو تصویر یک زیبایی و کمال رو داره در واقع نشون میده. قد چون سرو میتونه اشاره به شخصیت استوار انسانی داشته باشه، انسانی که در برابر طوفان‌های زندگی خم نمیشه و عزت نفسش رو حفظ میکنه. و بهشت حقیقی هم فقط یک مکان بیرونی نیست، بلکه آرامشی هست که انسان در درون خودش داره و میسازه اون رو. توی دنیای امروزه خیلی ها دنبال ساختن تصویری زیبا از زندگیشون هستن، اما حافظ داره یادآوری میکنه که ارزش واقعی انسان به ظاهر نیست، بلکه به استواری شخصیت هست. بزرگواری رفتار و کیفیت اون هست که حضورش در جهان رو میتونه به نمایش بگذاره. تو بیت پنجم که حافظ داره راجع به حیوانات و نباتات و اینها صحبت میکنه، میگه نه فقط موجودات زنده و عناصر طبیعت، بلکه همه اون چی که در مراتب هستی وجود داره تحت فرمان و هماهنگ با تو باید باشه. در این بیت حافظ دامنه تصویر خودش رو به بالاترین حد میرسونه و 3 بخش جهان مادی رو نام میبره: حیوانات، نباتات و جمادات، و فراتر میره و میگه حتی عالم امر نیز با تو همراه میشه.
در عرفان انسان کامل کسی نیست که بر دیگران سلطه پیدا کرده باشه، بلکه کسی است که به نفس خودش مسلط شده و به یک هماهنگی با حقیقت رسیده باشه. کسی که بتونه بر خشمش، بر ترسش، حرص و طمعش و خواهش‌های بی‌پایانش تسلط داشته باشه، در واقع به نوعی به آزادی واقعی هم دست پیدا کرده. خب دوستان، باید بگم که اگر این غزل رو به نیت خودتون باز کردید، پیام اون میتونه نشانه‌ای از بازگشت قدرت، اعتماد به نفس و امید به مسیر زندگی شما باشه. این غزل یادآوری میکنه که شاید دوره از زندگی احساس کرده باشید که شرایط، اتفاقات یا تصمیم‌های دیگران مسیر شما رو تعیین میکنن، اما هنوز هم بخش مهمی از اختیار و توانایی در دستان خود شما هست. حافظ در این غزل از پیروزی صحبت میکنه، اما پیروزی که فقط به نتیجه نهایی وابسته نیست. گاهی بزرگترین موفقیت اینه که انسان دوباره خودش رو پیدا بکنه، آرامشش رو به دست بیاره و با ذهنی روشن قدم بعدی رو برداره. اگر در زمینه کاری یا تصمیم مهمی منتظر یک گشایش هستید، این غزل میتونه شما رو به حفظ اعتماد و ادامه دادن با آگاهی دعوت بکنه. عجله نداشته باشید، نگرانی رو از خودتون دور بکنید. ممکنه که مسیر یک مقداری براتون مبهم باشه، اما صبر همراه با تلاش راههای تازه‌ای رو پیش روی شما میذاره. و دوستانی که در روابط عاطفی نیت داشتن، این پیام از حافظ به شما میرسه که اگر این رابطه ارزش واقعی ارتباط رو داره، میتونید برای ساختن رابطه‌ای بر پایه احترام، درک و آرامش قدم بردارید. برای کسانی که نیت‌های کلی داشتن، این غزل داره شما رو دعوت میکنه به اینکه قبل از هر چیز سعی بکنید قدرت درونیتون رو پیدا بکنید. وقتی که تصمیم شما با رفتارتون هماهنگ بشه، خیلی از مسیرهای بیرونی هم براتون روشن میشه و در کل این فال نوید یک اتفاق قطعی رو نمیده، اما یک پیام ارزشمند داره، قدرت تغییر. و این قدرت تغییر رو باید از خودتون شروع بکنید. و در آخر هم دوستان، غزل امروز ما رو به یاد یک حقیقت مهم میندازه، اینکه بزرگترین میدون زندگی همون جایی هست که هر روز با فکرها، انتخابها و احساسات خودمون روبرو میشیم. اگر این غزل برای شما پیامی داشت یا بخشی از اون طوری بود که باهاش ارتباط گرفتید، خوشحال میشیم برداشتتون رو در قسمت نظرات با ما به اشتراک بذارید. شاید نوشته شما برای شخص دیگری که این ویدیو رو میبینه الهام بخش باشه. اگر از این سفر کوتاه تو دنیای حافظ لذت بردید، با حمایت شما از طریق پسندیدن و دنبال کردن کانال، ادامه این مسیر برای ما دلگرم کننده است. تا دیدار بعدی، امیدوارم در مسیر زندگی آرامش داشته باشید، قدم‌های استوار بردارید و هر روز فرصتی تازه برای دیدن زیبایی‌های پنهان جهان پیدا بکنید.